سلام دوستان، امید که خوب و صحتمند باشین. امروز می رویم و بازار کهنه دلی را می بینیم. البته این بازار است که در زمان انگلیس ها ساخته شده و از زمان های سابق بوده، اما به این شکل نه. بازار خردتری بوده و این قسم گفته هم نبوده در زمان حکومت مغول ها، چون این بازار که است مقابل لال قلعه هست یا قلعه سرخ که شاههای مغول در اونجا اقامت داشتن و در قلعه مرکز حکومتشون بود. و این بازار کنه هم یکی از بازارهایی است که از زمان مانده بود، اما وقتی که انگلیس ها هند را تصرف کردن این بازار را به شکل بهتر ساختن. و یک چیز جالب که در مورد این بازار هست است که در این بازار معابد، گرودواره ها و مساجد همه خیلی نزدیک هم قرار دارن. کسایی که هندو هستن در معابد خود میان عبادت میکنن و سیک ها هم در گرودواره میرون و به مسلمان ها هم چندین مسجد هستن که خیلی نزدیک هستن. هر کدام هم مراسم خود را به آواز بلند که در لاسپیکر و میکروفون است انجام میدن و هیچ مزاحمتی نیست. این قسمت که از راسته است اینجا گرودواره هست، معبد سیک ها که در اینجا رفته عبادت میکنن و مراسم خود را اجرا میکنن. قسمت هم با اسکلک ها هست که خیلی مقداری کم پول میگیرن و از اول تا آخر بازار میبرن، چون در قدم زدن خیلی وقت زیاد میگیره، اما به یک ذره زودتر آدم میرسه. یک قسمت هم ما یک ذره وقت آمدیم صبح، دکان ها بسته هست. این دکان های لباس فروشی هست که بیشتر لباس عروسی و لباس های فرنگی دارن. لباس شاه و عروس و لباس هایی که معمولا در عروسی ها پوشیده میشه، چون منده خیلی بزرگ هست و هر رستهش تقریبا 1 ساعت وقت میگیره قدم زدن و در یک رسته فقط یک محصول پیدا میشه که اون لباس عروسی هست. قسمت هم بالا مسجد هست و پایین هم مغازه لباس. این قسم یک کشوری هست که همیشه گیروبار هستی. صبح وقت هست، معمولا مردم کم میباشن، اما وقتی که یکم اینا وقتتر شود اینجا جای قدم زدن هم نمی باشه و آدم فاصله 10 متر را تقریبا 40 ثانیه الا 70 ثانیه وقت میگیره که طی بکنه. یک خوبی که کشور هند داره یا کسایی که شلوغی خوش ندارن خوبی نیست، اما کسایی که اجتماعی هستن یا خوش دارن که جاهای شلوغ را ببینن، این یکی از کشورهایی است که همیشه شلوغ هست. و دلی هم یکی از شهرهای خیلی پر ازدحام است. به همون خاطر من امروز وقت به خاطر خرید کردن آمدیم، چون در صبح وقت ازدحام کم هست، اما وقتی که یکم دکان ها باز شود تقریبا ساعت های بعد از ساعت 1-4 اینجا بسیار گیروبار می شود که هیچ جای رفتن نمیمونه. این هم نمو سبکی معماری هست که از زمان مغول مانده، چون قلعه سرخ هست اینجا هم بازارهای موانعی هست همش سرخ هست و موادی که چیزی سرخ ساختن خشت هست، خشتای پخته هست که در داشتا پخته میشه، رنگ سرخ نمیگیره. یعنی یا هم حرکات نمایشی دیدنی انجام میدن.
و این چیزایی که در داشت ها پخته میشه، یعنی از قرنهای خیلی سابق مانده که از زمان مغول تقریبا چند قرن پیش هست در حرارت بالا که مواد ساختمان را پخته میکردن و رنگش سرخ میشد که خیلی مقاومت داره. حتی بعضی از این آثاری که از وقت مانده هنوز هم زیری به باران و تنبادها و باران های شدیدی که در دلی هست هنوز همه قسم باقی مانده، یعنی خراب نشده. این را ببینیم چقدر مای مقبول هست، خیلی لذت بخش. اینجا ساحات تجارتی هست و به همین دلیل یک ذره چون کرایه دکانشان قیمت هست، هر جنسی را که بای میکنن قیمت بای میکنن، 4 چند 3 چند بای میکنن و از کسی که بلد باشه چانا میزنن و داخل قیمت ارزان میخرن. کسی که نبلد باشه از خارج آمده باشه از معمولا در قیمت اولیه که میگن میگیرن که خیلی قیمت بالایی هست. اینجا هم مسجد فتح پوری هست که از مسجدهای سابق هند هست که از دوران مغول مانده. این هم خط مترو دلی است. یکی از خوبی هایی که دلی داره مترو هست که با وجود نفوس زیاد اما رفت و آمد خیلی آسان هست. اگر در کابل هم یک قسم یک مترو جور شود رفت و آمد به مردم خیلی آسان می شود و مامورین و مردمایی که زیاد رفت و آمد میکنن یا در گیرو بارک‌ها وقتشان ضایع میشه و راحت تر میشه کارشون. فقط تکسیران ها یک ذره عصبانی میشون اما چون به فایده جمعی است اما هم برشان بالاخره عادی میشه.